ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنوندگان عزیز، در انجام گفتار پیشین به آن نکته رسیدیم که بهمن بمرد و دخترش همای بر تخت شاهی نشست و راه دادورزی پیش گرفته ملک را آباد و رعیتش را شاد کرد. همچنان که ذکر شد، همای از شاه اردشیر آبستن بود و چون وقت و ساعت زادنش رسید این راز را از همگان نهان داشت و کسی که ز فرزند او نام برد چنین گفت کان پاکزاده بمرد و با این تدبیر همه بود بر تخت پیروز و شاد. چون پسرش 8 ماهه شد با امر همای از چوب صندوق ساختند، زر و زیور فراوانش انداختند و کودک را میان آن همه خوابانده صندوق را بر رود فرات سر دادند. در کنار رود گازور روزگارش را با لباسشویی سپری میکرد. اتفاقا صندوقی که شاهزاده بر آن میخوابید به سنگ گازورگاه برخورده پیش او باز ایستاد. گازور صندوق را به ساحل کشید و سری بسته اش را کشاده تمام در حیرت ماند. با شادمانی سوی زنش رفت و این قصه را باز گفت. چون در آن قریبی یگانه فرزندشان فوتیده بود، هر دو از این هدیه آب فرهمند شده کودک را داراب نام نهادند و به تربیتش پرداختند. تا این راز پوشیده بماند، گازور از آن جای به شهر دیگر رخت بست و به رسم زمان به حاکم آن 1 دانه گوهر هدیه بود. حاکم از او بیشتر زر و زیور خواست و کار تا به جای رسید که همان 1 دانه لعل بازوی طفل ماند و بس. ولی با این همه گازور و همسرش شاد بودند و بچه را ارجمند می داشتند. داراب بزرگ و جوان پرزور گردید، ولی هیچ به پیشه گازوری مهر نداشت و پیوسته سرگرم گوشتی و یا کمانکشی بود. با خواهش داراب گازور او را به فرهنگیان سپرد و زند و اوستا سپس سواری و نبرد آموخت. روز داراب رو به پدر آورد که چرا نجنبد همه بر تو بر مهر من، نماند به چهر تو بر چهر من. شگفت آیدم چون پسر خانیم، به دکان بری خیش بینشانیم و اصل نژاد خود را پرسید. گازور رنجید از رنجهایی که برای کمالات داراب کشیده بود دریغش آمد و نزد مادر فرستادش تا راز خیش از او بجوید. در خانه را تنگ داراب بست و با شمشیر به مادرش تهدید کرده از او اصل خیش را جویا شد. زن از ترس جان حقیقت حال را اظهار کرد. گفت که آنها از نامداران نبودند و این همه دولتی که دارند از شرافت داراب است و باقی آن زر و سیم را به او بخشید.
داراب به قیمت آن اسب و زین و گرز و کمند خریده به خدمت مرزبان ملک درآمد. تیفاقا بر آن مرز و بوم لشکری روم هجوم آورد و مرزبان در نبرد کشته شد. ملکه کشور همای سپهدارش رشنواد را فرمود که برای رزم با رومیان سپاه گرد آورد. پس به دیدن آن آمد و به داراب که میان لشکریان بود متوجه شد. بپرسید و گفت این سوار از کجاست بدین شاخ و این برز و بالای راست؟ نماید که او نامدار بود، خردمند و جنگی سوار بود. و فرمود که شایسته برز و بالا اسب و سلاحش بدهند. داراب در رزم با رومیان دلاوری های افزون کرده عزیز سپهبد و اهل سپاه گردید. ایرانیان با پیروزی و غنیمت های فراوان به میهن برمیگشتند که تیزباد وزید و پس سیل باران ریخته زمین را پرآب و آسمان را پرخروش کرد. اهل سپاه به هر جا پناه جستند و داراب نیز زیباران همه جست راه گریز و به قصر ویرانه که میان آن دشت بود پناه برد. رشنواد سپهبد لشکرش را از نظر گذرانده از بر آن قصر گذشت و صدای شنید که ای قصر بر جای باش و از باد و باران فرو مرو که اندر تو شاه ایران خفته است. هوشیار باش، بر این شاه ایران نگهدار باش. رشنواد 3 بار این صدا را شنید و فرمود تا ببینند که در قصر کیست. همین که داراب را صدا کردند و او بیرون آمد در و دیوار قصر فرو ریخت. رشنواد از این حال حیران شده عزت داراب را بجا آورد و یکی دست جامه ز سر تا به پای، یکی تازی اسب به زرین ستام، یکی جوشن و تیغ زرین نیام به او بخشیده حقیقت حال را پرسان گشت. داراب همه را به او باز گفت و رشنواد بهر آوردن گازر و زنش کس فرستاد. در این میان باز رزم با رومیان در گرفت و داراب دلاوری های افزونتر نشان داده بیش از پیش محبوب سپهبد و اهل سپاه گردید. اینک بشنوید که فرجام این قصه چون شد. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف، نظر یزدانی، ساربان و گلرخسار. شناختن همای پسر را. و آن جایگه بازگشتند شاد، پسندیده داراب با رشنواد. به منزل بدان طاق ویران رسید، که داراب را اندرو خفته دید. زنی گازر و شوی و گوهر به هم، رسیدند و از بیم خاری دژم. همان گاهشان خواند از جای خویش، به یزدان پناهیده رفتند و پیش. چو دید آن زن و شوی را رشنواد، ز هر گونه پرسید و کردند یاد. بگفتند با او سخن هرچی بود، ز صندوق و از گوهری نابسود. ز رنج و ز پروردنی شیر و خار، ز تیمار و از گردش روزگار. چنین گفت با شوی و زن رشنواد، که پیروز باشید و همواره شاد. که کس در جهان این شگفتی ندید، نه از موبدان نیز هرگز شنید. همان در زمان مرد پاکیزه رای، یکی نامه بنوشت نزد همای. ز داراب و از آب و از خوابگاه، همان جنگ او اندران رزمگاه. ز گازر سخن هرچی بشنید نیز، ز صندوق و از کودکی خرد و چیز.
و از آواز کامد مرو را بگوش، زی تنگی که شد رشنواد از خروش. و از آن کو به اسپ اندر آورد و پای، همان گاه طاق اندر آمد زی جای. بنامد درون سر به سر کرد یاد، نوند برافگند برسان باد. همان سرخ و گهور بدو داد و گفت، که با باد باید که گردی تو جفت. فرستد چو باد اندر آمد زی جای، بیاورد یاقوت نزدی همای. و شاه جهاندار نامه بداد، شنیده بگفت از لبی رشنواد. چو آن نامه برخواند و گوهر بدید، سریشکش ز مژگان بر رخ برچکید. بدانست کان روز کامد به دشت، سپه یک به یک پیش او برگذشت. بدید آن جوانی که بود فرهمند، بر رخ چون بهار و به بالا بلند. نبوده است جز پاک فرزند اوی، گرانمایه شاخ برومند اوی. فرستاده را گفت گریان همای، که آمد جهان را یکی کد خدای. نبود ایچ از اندیشه مغزم تهی، پراندیشه بودم ز شاهنشهی. ز دادار کیهان دلم پر هراس، کجا گشته بودم از او ناسپاس. که یزدان پسر داد و نشناختم، به آب فرات اندر انداختم. ببستم به بازوش بر این گوهر، پسر خوار شد چون نماندش پدر. کنون ایزد او را به من باز داد، به پیروز نام و پی رشنواد. ز دینار گنج فرو ریختند، می و مشک و گوهر برآمیختند. ببخشید بر هر که بودش نیاز، دگر هفته گنجی درم کرد باز. به جایی که دانیست آتش کد است، وگر زند و استا و جشنی صد است. ببخشید گنج بر این گونه نیز، به هر کشوری بر پراکند چیز. بر روز دهم بامدادان پگاه، سپهبد بیامد به نزدیک شاه. بزرگان و دارا با او به هم، کسی را نگفتند از بیش و کم. بر تخت نشاندن همای داراب را. ز درگاه پرده فرو هیشت شاه، به یک هفته کس را ندادند راه. جهاندار زرین یکی تخت کرد، دو کرسی زی پیروزه و لاجورد. یکی تاجی پرگوهری شاهوار، دو یاره یکی طوق گوهر نگار. یکی جامه خسروانی بزر، در او بافته چند گونه گوهر. نشسته ستاره شمر پیش شاه، زی اختر همی کرد روز نگاه. به شهرآوری بهمن از بامداد، جهاندار داراب را بار داد. یکی جام پر سرخ یاقوت کرد، دیگر جام پر کرد از زری زرد. چو آمد به نزدیک ایوان فراز، همای آمد از دور و بردش نماز. برافشاند آن گوهری شاهوار، فرو ریخت از دیده خون بر کنار. مرو را گرفتش با آغوش تنگ، ببوسید و بسترد رویش به چنگ. بیاورد و بر تخت زرین نشاند، دو چشمش ز دیدار او خیره ماند. چو داراب بر تخت زرین نشست، همای آمد و تاج زرین به دست.
ببوسید و بر تارکی او نهاد. جهان را به دیهیم او مژده داد. چو از تاج دارا فروزیش گرفت، همای اندر آن کار پوزیش گرفت. به داراب گفت آنچه اندر گذشت، چنان دان که یک سر همه باد گشت. جوانی و گنج آمد و رای زن، پدر مرده و شاه بی رای زن. اگر بد کند زو مگیر آن بد است، که جز تخت شاهی مبادا نشست. چنین داد پاسخ به مادر جوان، که هستی تو از گوهری خسروان. نباید شگفت ار دل آید به جوش، به یک بد چی داری تو چندین خروش. جهان آفرین از تو خشنود باد، دلی بدسگالت پر از دود باد. ز من یادگار بود این سخن، که هرگیز به دفتر نگردد کهن. بر او آفرین کرد فرخ همای، که تا تاج باشد تو باشی بجای. بفرمود تا موبدی موبدان، بخواند ز هر کشور بخردان. پس از لشکر آن کس که بود نامدار، سرافراز شیران خنجرگزار. بفرمود تا خواندند آفرین، به شاهی بر آن نامداری زمین. چو بر تاج شاه آفرین خواندند، بر آن تاج بر گوهر افشاندند. بگفت آن که اندر نهان کرده بود، وز آن کرده بسیار غم خورده بود. بدانست که از بهمن شهریار، جز این نیست اندر جهان یادگار. به فرمان او رفت باید همه، که او چون شبان است و گردان رمه. بزرگی و دیهیم و شاهی وراست، بدو داشت باید همه پشت راست. به شادی خروش برآمد ز کاخ، که نورسته دیدند فرخنده شاخ. بکردند چندان ز گوهر نثار، که شد ناپدید اندران شهریار. جهان پر شد از شادمانی و داد، کسی را نیامد غم و رنج یاد. همای آن زمان گفت با موبدان، که ای نامور با گهر بخردان. به 32 سال آنچه کردم برنج، سپردم بدو تخت شاهی و گنج. شما شاد باشید و فرمان برید، ابی رای او یک نفس مشمرید. چو دارا ز تاجی مهی گشت شاد، به آرام دیهیم بر سر نهاد. زنی گازور و گازور آمد دوان، بگفتند که شهریاری جوان. نشستی کیی بر تو فرخنده باد، دلی بدسگالان تو کنده باد. بفرمود دارا که 10 بدره زر، بیارند پرمایه جامی گهر. ز هر جامه تخته فرمود 5، بداد آن کسی را کزو دید رنج. بدو گفت که گازوری پیش کار، به پیشه روان را پراندیشه دار. مگر زاب صندوق یابی یکی، چو دارا بدو اندرون کودکی. برفتند و لبها پر از آفرین، زی دادار بر شاه ایران زمین. کنون اختری گازور اندر گذشت، بدو کان شد و برد اشنان بدشت. پادشاهی داراب 12 سال بود. ساختن داراب شهری دارابگیرد را.
کنون آفرین از جهان آفرین، بخوانیم بر شهریاری زمین. ابوالقاسم آن شاهی خورشید چهر، که گیتی بیاراست بر داد و مهر. نجوید جز از داد و از راستی، نیارد بداد اندرون کاستی. جهان روشن از تاجی محمود باد، همه روزگارانش مسعود باد. همیشه جوان تا جوانی بود، همان زنده تا زندگانی بود. چه گفتان سراینده دهقان پیر، ز گشتاسپ وز نامدار اردشیر. وز آن نامدارانی فرخنده رای، ز داراب وز رسم و رای همای. چو دارا به تختی کیی برنشست، کمر بر میان بست و بگشاد دست. چنین گفت با موبدان و ردان، بزرگان و بیدار دل بخردان. که گیتی نجستم برنج و بداد، مرا تاج یزدان به سر برنهاد. شگفتی تر از کاری من در جهان، نبیند کسی آشکار و نهان. ندانیم جز داد پاداش این، که بر ما پس از ما کنند آفرین. نباید که پیچد کس از رنج ما، بدین روز آگندنی گنج ما. زمانه بدادی من آباد باد، دلی زیر دستانی ما شاد باد. وزان پس ز هندوستان و ز روم، ز هر مرزی با ارز و آباد بوم. برفتند با هدیه ها و نثار، بجستند خشنودی شهریار. چنان بود که روز ز بحری گله، بیامد که اسپان ببیند یله. ز پستی بیامد به کوهی رسید، یکی بیکران ژرف دریا بدید. بفرمود کز هند وز رومیان، بیارند کار آزموده ردان. کشایند از این آبی دریا دری، رسانند رود به هر کشوری. چو بگشاد داننده زان آب بند، یکی شهر فرمود بس سودمند. چو دیواری شهر اندر آورد گرد، ورا نام کردند داراب گرد. یکی آتش افروخت از تیغ کوه، پرستنده آذر آمد گروه. ز هر پیشه کارگر خواستند، همه شهر از ایشان بیاراستند. به هر سو فرستاد بیمر سپاه، ز دشمن همی داشت گیتی نگاه. جهان از بداندیش بی بیم کرد، دلی بدسگالان بدونیم کرد. شکستن داراب لشکر شعیب. چنان بود که از تازیان 100,000، نبرده سواران نیزه گذار.
برفتند و سالار ایشان شعیب، یکی نامدار از نژاد قتیب. جهاندار ایران سپاه ببرد، که گفتند کان را نشاید شمرد. فراز آمدند این دو لشکر به هم، جهان شد ز پرخاش جویان دیژم. زمین آن سپه را همی بر نتافت، بر آن بوم کس جای رفتن نیافت. ز باران ژوپین و باران تیر، زمین شد ز خون چون یک آبگیر. خروش برآمد ز هر پهلوی، تلی کشته دیدند بر هر سوی. 3 روز و 3 شب زان نشان جنگ بود، زمانه بر آن جنگیان تنگ بود. 4م عرب روی برگاشتند، به شب دشت پیکار بگذاشتند. شعیب اندر آن رزمگه کشته شد، عرب را همه روز برگشته شد. بسی اسپ تازی بزین خدنگ، بسی نیزه و خود و خفتان جنگ. از آن رفتگان ماند آنجا بجای، به نزد جهاندار پوری همای. ببخشی چیزی که بود بر سپاه، ز اسپ و ز رمح و ز تیغ و کلاه. ز لشکر یکی مرزبان برگزید، که گفتار ایشان بداند شنید. فرستاد تا باش خواهد ز دشت، از این سال و آن سال کندر گذشت. رزم کردن دارا با فیلقوس و به زنی گرفتن دخترش را. شد از دشت نیزه وران تا برون، همه رزم جست اندر آباد بون. برون من درون شاه بود فیلقوس، یکی بود با روی او شاه روس. نبشتند نامه که پوری همای، سپاه بیاورد به مرز جای. چو بشنید سالار روم این سخن، به یاد آمدش روز کینی کهن. ز اموریه لشکری گیرد کرد، همه نامداران روزی نبرد. چو دارا بیامد بزرگان روم، بپرداختند آن همه مرز و بوم. ز اموریه فیلقوس و سران، برفتند گردان و جنگاوران. 2 رزمیگران کرده شد در 3 روز، 4م چو بفروخت گیتی فروز. گریزان بشد فیلقوس و سپاه، یکی را نبود ترگ و رومی کلاه. زن و کودکانشان ببردند اسیر، بکشتند چندی به باران تیر. چو از پیش دارا به شهر آمدند، از آن رفته لشکر 2 بهر آمدند. دیگر بیشتر کشته و خسته بود، پسی پشتشان نیزه پیوسته بود. به اموریه در حصاری شدند، و زیشان بسی زینهاری شدند. فرستاده آمد از فیلقوس، خردمند و بیدار و با نعم و بوس. ابا بدره و برده و با نثار، 2 صندوق پر گوهری شاهوار. چنین بود پیغام کز یک خدای، بخواهم که او باشدم رهنمای. که فرجام این رزم بزم آوریم، مبادا که دل سوی رزم آوریم. همه راستی باشد و مردمی، ز کژی و تاری بگیرد کمی. چو اموریه کن نشستی من است،
تو آیی و خواهی که گیری به دست. دلی من به جوش آمد از نام و ننگ، به هنگام بزم اندر آیم به جنگ. تو آن کن از شهریار آن سزاست، پدر شاه بود و پسر پادشاست. چو بشنید آزادگان را بخواند، همه داستان نزد ایشان براند. چی بینید گفت اندرین گفتگوی، بجوید همه فیلقس آبروی. همه مهتران خواندند آفرین، که ای شاه بینادل و پاک دین. شهنشاه بر مهتران مهتر است، ذکر آن گزیند کجا بهتر است. یک دختر داردان نامدار، به بالای سرو و به رخ چون بهار. بتارای چون او نبیند بچین، میانی بتان چون درخشان نگین. شهنشاه بیند پسند آیدش، به پاله سروی بلند آیدش. فرستاده روم را خواند شاه، بگفت آنچه بشنید از آن نیک ها. بدو گفت رو پیش قیصر بگوی، که گر جوست خواهی همه آبروی. پسی پرده تو یک دختر است، که بر تارکی بانوان افسر است. نگار کناهید خانی ورا، بر رنگ زرین نشانی ورا. بری من فرستیش با باژ روم، چو خواهی که بی رنج مانی ببوم. فرستاده بشنید و آمد چو باد، به قیصر بران گفته ها کرد یاد. بدان شاد شد فیلقوس و سپاه، که داماد باشد مرو را چو شاه. سخن رفت هر گونه از باژ و ساو، ز چیزی که دارد شه روم تاو. بران برنهادند سال که شاه، ستاند ز قیصر به هر مهر ماه. ز زر خایه ریخته 100,000، ابا هر یک گوهری شاهوار. 40 کرده مثقال هر خایه، همان نیز گوهر گرانمایه. ببخشید بر مرزبانان روم، هر آن کس که باشد ز آباد بوم. وزان پس همه فیلسوفان شرق، کسی را که بود اندران مرز بر. بفرمود تا راه را ساختم، ز هر کار دلها بپرداختم. برفتم با دختر شهریار، گرانمایگان هر یک بانثار. یکی مهد زرین بیاراستند، پرستنده و تاج زر خواستند. 10 اشتر همه بار دیبای روم، همه پیکر از گوهر و زرش بوم. شتروار 300 ز گستردنی، ز چیزی که بود شاه را بردنی. دلارام رومی به مهد اندرون، سقوبا و راهیب ورا رهنمون. کنیزک پسی پشت ناهید شست، از آن هر یکی جام زرین به دست. به جام اندرون گوهری شاهوار، بتارای با افسر و گوشوار. سقف خوب رو را به دارا سپرد، گوهرها به گنجور او برشمرد. وزان پس بران رزمگه برنماند، سپه را سوی شهر ایران براند. سوی پارس شد با دلارام شاد، کلاهی بزرگی به سر برنهاد.
باز فرستادن داراب دختر فیلقوس را بروم و زادن اسکندر از او. شب خفته بود ماه با شهریار، پر از گوهر و بوی و رنگ و نگار. همانا که برزد یکی تیز دم، شهنشاه از آن دم زدن شد دژم. بپیچید و در جامه سرزو بتافت، که از نکهتش بوی ناخوب یافت. از آن کار شد شاه ایران دژم، پراندیشه جان و روان پر ز غم. پزشکان داننده را خواندند، به نزدیک ناهید بنشاندند. یکی مردی بینادل و نیک رای، پژوهید تا دارو آمد به جای. گیاهی که سوزنده کام بود، بروم اندر اسکندرش نام بود. بمالید بر کام او بر پزشک، ببارید چند ز مژگان سریشک. بشد ناخوشی بوی و کامش بسوخت، به کرداری دیبا رخش برفروخت. اگر چند مشکین شد آن خوب چهر، دژم بود داراب را جای مهر. دل پادشاه سرد گشت از عروس، فرستاد بازش بری فیلقوس. همی بود از او کودک در نهان، نگفت آن سخن با کسی در جهان. چو 9 ماه بگذشت از آن خوب چهر، یکی کودک آمد چو تابنده مهر. ز بالا و رنگ و ز بوی و برش، سکندر همی خواندی مادرش. که فروخ همی داشت آن نام را، که از ناخوشی یافت زو کام را. همی گفت قیصر به هر مهتری، که پیدا شد از تخم من قیصری. نیاورد کس نام داراب بر، سکندر پسر بود و قیصر پدر. همی ننگش آمد که گفتی به کس، که دارا ز فرزند من کرد بس. چو اسکندر از پاک مادر بزاد، یکی شد به نزد نیا مژده داد. در آخر یکی مادیان بود سمند، قوی هیکل و تند و بالا بلند. همان شب یکی کوره زاد خنگ، برش چون بری شیر و کوتاه لنگ. ز زاینده قیصر برافراخت یال، که آن زادنش فرخ آمد به فال. به شبگیر فرزند را خواستی، همین مادیان را بیاراستی. بسودی همه کوره را چشم و یال، که همتا بود او با سکندر به سال. سپهر اندرین نیز چندی بگشت، ز هر گونه سالیان برگذشت. سکندر دل خسروانی گرفت، سخن گفتنی پهلوانی گرفت. فزون از پسر داشتی قیصرش، بیاراستی پهلوانی برش. خرد یافت لختی و شد کاردان، هوشیوار و با سنگ و بسیار دان. ولی عهد گشت از پس فیلقوس، به دیدار او داشتی نعم و بوس. هنرها که باشد کیان را به کار، سکندر بیاموخت ز آموزگار. تا گفتی نشاید مگر داد را، دیگر تخت شاهی و بنیاد را. و آن پس که ناهید نزد پدر، بیامد زنی خاص دارا دیگر. یکی کودک آمدش با فر و یال، ز فرزند ناهید کهتر به سال. همان روز داراش کردند نام، که تا از پدر پیش باشد به کام. چو 10 سال بگذشت از این با 2 سال، شکست اندر آمد به فال و بیال. بپژمرد شاداب پر همای، همه خواندندش به دیگر سرای. بزرگان و فرزانگان را بخواند، ز تخت بزرگی فراوان براند. بگفت این که دارای دارا کنون، شما را به نیکی بود رهنمون. همه گوش دارید و فرمان برید، ز فرمان او رامش جان برید. که این تخت شاهی نماند دراز، چو خوشی رسد زود خوانند باز. بکوشید با مهر داد آورید، به شادی مرا نیز یاد آورید. بگفت اینو باد از جگر برکشید، شد آن برگ گلنار چون
شنبلید. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.